عرض سلام و ادب و احترام دارم خدمت همه دوستان عزیز و عرض تبریک و خسته نباشید خدمت همه دوستانی که این امتحان رو این دوره تونستن موفق بشن و با نمره خوب سپری کنن و آرزوی موفقیت برای همه دوستان عزیزی که میخوان در آزمون آتی شرکت داشته باشن. من تشکر میکنم از خانم سمیرا غفاری، ادمین کانال PDT قطعه و خانم مریم، ادمین محترم گروه 7 یه قسمت از تجربیاتم رو تو گروه 7 به صورت نوشتاری شیر کرده بودم، منتها حجم مطالب زیاده و سعی کردم که تو این ویدیو یه نگاه اجمالی داشته باشیم به تمام بخشای لسه و کارهایی که من خودم انجام دادم تا بشه توی مدت کوتاهی این مطالب رو جمع و جور کرد و امیدوارم که برای شما دوستان فایده داشته باشه. خب آیتم های مختلف امتحان PDT تو ویدیوهای خانم غفاری خیلی خوب بهشون اشاره شده، دیگه نمیخوام زیاده گویی داشته باشم و دوباره به اونا اشاره بکنم. فقط نکاتی که احساس میکنم تیتروار بشه بهش اشاره کرد و تجربیات خودم بوده و شاید کمتر مطرح شده رو خدمت شما عزیزان بگم. خب اولین دفترچه‌ای که روز امتحان جلوی ما میزنن قسمت لسه فستوسه 1 هست، معروف به لسه سرعتی یا اسکنینگ. 15 تا سوال، 25 دقیقه وقت، 90 ثانیه فرصت واسه هر سوال. پس بنابراین آیتم مهم اینجا سرعت و دقت هست. ابتدا باید بتونیم که مشخص کنیم هر سوالی کجا باید دنبالش بگردیم. خب چیزی که مهمه اینه که ما تا قبل از امتحان در مورد لسه سرعتی اون موقعی باید کار رو شروع کنیم که احساس میکنیم دانش زبانمون به یه حد کافی رسیده و نیاز نداشته باشیم که حالا دایره لغتمون بیشتر از این بشه. یعنی این لسه ها رو عملا وقتی مفیده که یک بار زده بشه. البته میشه روزهای آخر و به خصوص روز آخر مرورشون کرد سوالا رو، منتها روالش جوریه که دفعه دوم اگه بخواین شما این سوالات رو بزنین عملا خیلی از جوابا یادتونه، خیلی از قسمت هایی که قرار جواب رو توش بگردین یادتونه. پس مفیدترین حالتش اینه که یک بار زده بشه و اون موقعی اینو بزنین که احساس میکنین دیگه دانش زبانتون در یه حد خیلی خوبی هست تا این فرصتش سوخت نشه. خب اولین چیز اینه که شما باید طی امتحاناتی که خودتون تو خونه آزمایشی میزنین دستتون بیاد که دفترچه سوال رو دست راستتون قرار بدین یا دفترچه پرسشنامه رو سمت چپ یا بالعکس و سعی نکنین که اینو خیلی تغییرش بدین. یعنی حالتی که حس میکنین راحت تر هستین، جواب رو زودتر پیدا میکنین، احاطه و اشرافتون به متن بیشتره، اون حالت رو انتخاب بکنین و طبق اون جلو بریم. به خصوص ماه آخر این عادتاتون رو سعی نکنین که عوض بکنین یا حتی ترتیبی که سوالات رو شروع میکنین متفاوت هست. یادم خانم غفاری عزیز تو ویدیوشون گفته بودن که معمولا از سوالات آخر اگه شروع کنیم بهتره. واقعا هم اکثر دوستان هم
که قبلا سابقه این امتحان رو دارن به این اشاره میکنن که سوالای آخر معمولا راحت تر هستش. اما خب بعضی هم ترجیح میدن که از همون سوال اول شروع بکنن. منتها چیزی که من خودم ترجیح میدادم این بود که طبق اه، ترتیب پرسشنامه من خودم جلو میرفتم، یعنی از صفحه 3 اونجایی که سوالا اشاره میکرد که از صفحه 3 باید شروع بشه، من از اونجا شروع میکردم و طبق ترتیب تا آخر میرفتم. یعنی احتمال داشت که مثلا از سوال مثلا من 6 یا 7 شروع کنم. حسن این قضیه اینه که پرسشنامه دست شما دیگه ورق نمیخوره و یه مقداری میتونید از زمان صرفه جویی کنید. یادم هست که من موقعی که خونه امتحان میدادم با این روش تقریبا میتونستم که تمام سوالات رو یه بار دیده باشم و زمان ورق زدنم خیلی کمتر بود. مهمترین نکته تو این روش، حالا همه روش ها، اینه که ما اول شماره صفحاتی که توی قسمت این حال یا در حقیقت فهرست هست رو اینا رو درست منتقل بکنیم به پرسشنامه. من یه نمونه براتون باز بکنم اینجا میتونیم بهتر توضیح بدیم. ضمن اینکه در مورد لست سرعتی وایسایی که تو گروه 7 چه ما تو دورهمون کار کردیم چه دوره قبل از ما، به خصوص آقا محمد عزیز خیلی زحمت کشیده بودن و وایسای در حقیقت لست سرعتی ها خیلیشون حاصل توضیحات قشنگ ایشونه، خیلی کمک کننده بود و چیزی که ایشون هم همیشه اشاره داشتن این بود که ما اول کار سعی کنیم این صفحات رو مشخص بکنیم. خب مثلا اینجا میبینید میگه که su information a una vännertoa i söna julen. در حقیقت این سوال اول و دوم و سوم و چهارم مربوط به این تیتر اصلی هستش و وقتی در حقیقت صفحه فهرست رو نگاه میکنیم ما میریم دنبال این تیتر اصلی میگردیم و میبینیم که بله صفحه 9 تا صفحه 10 هست. صفحه 11 دیگه سرتیتر اصلی بعدی شروع میشه. پس جلوی پرسشنامه ما اینجا می نویسیم که صفحات 9 و 10. و یه نکته مهمی که اینجا باید یادمون باشه این هست که گاهن اون سرتیتر آخری معمولاً صفحاتی که بهش اشاره میکنه، الان شما میبینید تیتر آخری افلودت سونایولن صفحه 11 و در حقیقت تیترهای فرعیشو 11 و 12 نوشته. منتها اگه دفترچه پرسشنامه لسه 1 می 2023 رو بهش نگاه داشته باشیم میبینیم که صفحه 13 هم وجود داره. پس سوالاتی که مربوط به این تیتر اصلی هست، یعنی این سوالات 12 تا 15، ما اینجا باید بنویسیم صفحات 11 تا 13 و اون صفحه 13 در حقیقت فراموش نشه. تو وایس مربوط به پیدا کردن لست سرعتی
مفصل بحث شده که چجور تشخیص بدیم در کدوم تیتر باید دنبالش بگردیم و تیتر فرعی رو پیدا بکنیم. یا نمیخوام اینا رو اضافه بر سازمان تکرار بکنم. حالا اگه در آینده فرصت باشه بخوام یه ویدیویی مختص لثه سرعتی مثلا بسازیم و توضیح بدم، اینو بهش اشاره میکنم. منتها اینجا خیلی خلاصه میخوام اون نکاتی که کمتر گفته شده رو بهش اشاره بکنم. تو بعضی از سالا و بعضی سوالا ما میبینیم که مشکل پیدا میکنیم تو پیدا کردن در حقیقت تیتری که باید دنبال جواب اونجا بگردیم. بعضا میبینیم ما روی سوالو میخونیم و تو اون تیترایی که مشخص شده در سر تیتر اصلی ما نمیتونیم اون تیتر فرعی رو پیدا بکنیم. بعضا بعد از تیتر اصلی یه پاراگراف بدون تیتر فرعی میاد، بعدش تیترهای فرعی و پاراگراف های مربوط به اونو شروع میشه و اون پاراگراف اول جاییه که ما گاهن فراموش میکنیم که میتونه از اینجا هم سوال بیاد. پس اگه احساس کردین یه موقع نمیتونین یه تیتری رو پیدا بکنین، اون پاراگراف اول خیلی مهمه و گاهن این حال از سوال میدن که در حقیقت قسمت سخت ماجرا پیدا کردن پاراگرافی باشه که میخوان دنبال جواب از توش بگردیم. اینو یادمون باشه. بعد کلمات کلیدی رو انتخاب میکنیم، سعی میکنیم کلماتی باشه که اینا نتونن تغییرش بدن، یعنی هم معنی نداشته باشه و بهترین کلمات کلیدی اونایی هست که معمولا یه اسمهای خاصی هستش که میدونید دیگه نمیتونه اینو تغییر بده. در مورد بعضی فعلا میبینیم که اینا با در حقیقت سینونیم ها یا هم‌معنی ها دارن بازی میکنن و در روی سوال یک فعلی اومده و در پاراگرافی که داریم دنبالش میگردیم هم معنیشو گذاشته و این گاهم میتونه مشکل ساز باشه. تو لثه سرعتی یه نکته مهم دیگه هم اینه که سعی کنیم معمولا اسکنینگ رو، حالا بعضی چشمشون عادت داره میتونن از سطر آخر یعنی از انتهای متن به سمت بالا نگاه بکنن. اگه همچین توانایی حالا در ما نباشه و من خودمم خیلی با این روش راحت نبودم، میتونین شروع کنیم و مثلا 3-4 جمله آخر پاراگراف آخر رو اول بررسی بکنین که ببینین این 2-3 تا کلمه کلیدی رو میتونین اونجا پیدا کنین یا نه. و معمولاً 60-70% موارد جواب‌ها تو اون پاراگراف‌های آخر هستش. یه چیزی هم که تو خیلی از لثه‌های سرعتی می‌دیدم، گاهن جواب‌ها رو از جاهایی انتخاب می‌کنن که صفحه داره عوض میشه. یعنی فرض کنین که ما اون سرتیتر رو تشخیص دادیم، تیتر فرعی رو میدونیم باید تو این پاراگراف دنبالش بگردیم و طی اون پاراگراف مثلا از صفحه 7 به صفحه 8 داریم میرسیم. معمولا تو اون تلاقی صفحه عوض کردن و اون حول و حوش ها جواب ها نهفته میشه که یه مقدار پیدا کردنش سخت باشه. اینم یه نکته. بعد اینکه در حقیقت اون پاراگراف رو تشخیص دادیم با کلمات کلیدی، رسیدیم به این که تو کدوم قسمت جواب هست، معمولا دیگه به یه قسمتی میرسیم که 1 یا 2 جمله رو باید دنبالش بگردیم و اینجا نباید خیلی عجله بکنیم. سعی میکنیم که جواب رو با یه ترجمه‌ای که تو ذهنمون از این جملات داریم خیلی با آرامش پیدا بکنیم و عجله نکنیم. با هم میبینیم مثلا تو یه سوال میگه که چند درصد از طول این مسیر روشن و آسفالته هست. روی سوال میاد میگه مثلا 10 کیلومتر از این مسیر آسفالت داره. بعد یه جمله بعدش اشاره میکنه که مثلا 2 کیلومتر از این مسیر دارای روشنایی و چراغ کشی شده است و مثلا جوابش اون
2 کیلومتره. اگه خیلی عجله بکنیم گاهن اون این حالا یه مثال در حقیقت همینجوری از ذهن خودم گفتم، تو یکی از لست سرعتی البته یه همچین موردی بود که اگه احتیاط نکنیم اون عدد اولی رو می‌نویسیم در حالی که جواب در حقیقت یه جمله بعد از اون بوده. پس اینجا باید خیلی دقت داشته باشیم. یه تعداد نکات تستی هم هستن، حالا اگه فرصت باشه اینا رو دوستان عزیزمون هم تو گروه 7 خیلیاشو جمع کردن و در حقیقت به شکل یه فایل تکستی بود و خودمونم موقعی که اینا رو میخوندیم در حقیقت تو گروه 7 روشون بحث شده. من حالا یه تعداد زیادی از اینا رو یادداشت کردم، سعی میکنم که در حقیقت اینا رو هم توضیح بدم. منتها حالا اینجا یه 2 موردی که معمولا از این 2 سوال همیشه هست اینجا خدمتتون میذارم. یکی در مورد کلماتی که کلمه پرسشیشون با وم شروع میشه، اینا گاهن وممون نقش مفعولی داره و مشخصش اینه که یه حرف اضافه آزاد، یه پرپوزیشن ما در انتهای سوال میبینیم که در پاراگرافی که مشخص میکنیم که جوابمون اونجا نهفته است این حرف اضافه رو میبینیم و کلمه بعد از اون و اسم بعد از اون در حقیقت جواب سوال ما خواهد بود. در جواب نویسی در حقیقت رسه سرعتی هم باید خیلی دقت داشته باشیم که تا حد امکان، چون تایم محدوده و هر چقدر نوشتن ما زیاد باشه ما تایم از دست میدیم، به صورت پرسیس در حقیقت اون تک کلمه و 2 کلمه‌ای که مد نظرشون هست تا حد امکان اون نوشته بشه. مگر اینکه بعضی سوال‌ها مثلا با وفو شروع میشه و در حقیقت یه جمله‌ای هست که مثلا میگه چرا اینجوری شده، حالا اون چرا دیگه گاهن یک کلمه گاهن نمیشه و جمله خواهد. ولی در اکثر موارد سوالا جوری هست که معمولا تک کلمه‌ای و 2 کلمه‌ای هست و در حقیقت هم نوشته بشه کافیه و توضیحات بیشتر گاهن میتونه دردسر هم ایجاد بکنه. بعضی سوالاتمون هم با وفو شروع میشه. حالا در جوابهای وفو در حقیقت کلماتی که میاد توضیح رو ارائه میده، یا جوابهای ما بعد از در حقیقت خودی، فو، ده، ایدت بعد اینها هستش. ولی خیلی موقع ها ما کلمه سو رو میبینیم در اون پاراگرافمون که سو اتصال دهنده هوستنینگ هست و که معنای دفور داره و معمولا جواب ما قبل از این سو هست. مشخصه این سو هوستنینگ هم اینه که بعدش ورشیون نداریم ما در جملمون و در حقیقت وقتی که این سو رو که اتصال دهنده هوستنینگ هست میبینیم، جمله قبلش و کلمات قبلش جواب این سوال وفو ما خواهند بود. یه تعداد از این مدل نکات هم هست که حالا انشالله ویدیو بعدی که واسه لست سرعتی اگه فرصت بشه یه توضیحاتی بهش بدم بهش میپردازیم. خب این در مورد لست سرعتی بود. یه توصیه هم اینه که یه جایی دیده مثلا خود سر امتحان هم واقعیت خوشبختانه امتحان نوامبر 2025 تو لست سرعتی خیلی چالش برانگیز نبود. ویژگی مفیدی که داشت این بود که از تیترهای در حقیقت زیادی استفاده شده بود و سوالات پخش شده بود بین تیترهای زیاد. این باعث میشه که به نظر من اون سخت‌ترین قسمت کار که پیدا کردن جواب هست در حقیقت کارش راحت‌تر باشه، آدم زودتر اون پاراگراف مورد نظر رو پیدا کنه و فرصت واسه ترجمه کردن بیشتر داشته باشه. ولی تجربه دوستای عزیز که از امتحان مای 2025 داشتن این بود که مای 2025 انگار از یک تیتری 8 یا 7 تا 9 تا سوال طراحی شده بوده و این خب کار رو سخت‌تر میکنه.
و معمولا این قضیه لثه های سرعتی، حالا من طبق تجربه که آزمون رو میزدم، معمولا اینجوری یه حالت نوسانی داره. معمولا یه دوره سخت و یه دوره آسان‌تر میشه و احتمال میدم که امتحان در حقیقت مای 2026 یه مقدار لثه سرعتی احتمالاً کالشش بیشتر باشه، با توجه به اینکه نوامبر 2025 یه مقدار قضیه در مورد لثه سرعتی به نظر راحت‌تر میرسید. ولی حتما اینو خواستم بگم که در نظر داشته باشین که اگه دیدین در حدود 1 دقیقه شما فرصت گذاشتین و واقعا جای اون سوال رو، اون قضیه ابتدای کار رو پیدا نمی‌کنین، دیگه بهتره از خیر این سوال گذشته بشه، مخصوصا اگه اون 3-4 تا سوال اول باشه. چون 3 تا 4 تا سوال اول 1 تا 4 معمولا چالش برانگیزه و هر چقدر بیشتر بمونیم واسه سوالات بعدی و سوالات آخرتر که احتمالاً راحت تر باشه، تایم در حقیقت کمتر می‌کنیم. خب، در حقیقت ساعت 9 شروع میشه، دفترچه‌های لثه سرعتی گذاشته میشه، 9:25 لثه سرعتی تمام هست و زمان مثل برق و باد میگذره. یه مقدار شرایط نسبت به اون چیزی که آدم تو خونه امتحان میده واقعا استرسش بیشتره، باید خیلی خوب این استرس کنترل بشه. تو متنم نوشته بودم سعی کنین از این گوشگیرها، ایرپلاگ های ماتاس خیلی خوبه جنسشون، یکی هست واسه دیپ اسلیپ، اونو سعی کنین تهیه بکنین. من از این اسفنجی هم گرفته بودم، منتها اونا خیلی در حقیقت سعی کردم مثلا محیط کتابخونه اینا هم بذارم و تستا رو بزنم، میدیدم که اون صدا رو خیلی خوب فیلتر نمیکنه و در حقیقت توصیه میکنم که مال ماتاس رو بگیرین که چندین بارم قابل استفاده است و نسبت به اون بهایی که میپردازین حداقل بتونین ازش استفاده بکنین، ولی مفید هست. بعد اینکه دفترچه لثه 1 برداشته میشه، میریم سراغ قسمت لثه 2. در حقیقت 65 دقیقه فرصت داره و به نظر من با توجه به اینکه قضیه لثه 1 واقعا یه مقدار غیر قابل پیش بینی هست، در تمام آیتم های لثه 2 ما باید سعی کنیم استاندارد رو جوری بالا بیاریم که مطمئن باشیم تو این قسمت در حقیقت یه نمره خیلی خوبی میگیریم تا دیگه شرایطمون وابسته نباشه به تعداد سالهای لثه 1. تو لثه 2 چیزی که خیلی مهمه بحث زمانبندی هست. من خودم خب واقعیتش توی بازه 3.5 ماهه سعی کردم که واسه در حقیقت قسمت کتبی امتحان دقیقه آماده بشم و 2 بار فرصت کردم که سوالات رو از سال 2014 تا همین مای 2025 که در اختیار داشتیم تو خونه طبق شرایط امتحان بزنم. لثه 1 رو توصیه دارم که بهتره 1 بار زده بشه. من خودم اشتباهی که داشتم خود لثه 1 هم پا به پای لثه 2 شروع کردم تو خونه تستاشو، ولی متاسفانه حس میکنم که کار اشتباهی بوده و اگه برگردم به عقب اونا رو 1 بار میزنمشون. در حقیقت همون 1 ماه 1 ماه و نیم آخر که تجربه لثه خوانیم بیشتره، دایلو و لغتم بیشتر شده و در حقیقت بتونم عمل کردم و بهتر بسنجم در لثه 1. ولی لثه 2 واقعیتش چیزی که هست، حتی به نظر من جا داره این لثه 4 بار 5 بار هر چقدر یعنی فرصت داشته باشیم ما این لثه خوانی رو انجام بدیم. در حقیقت مهمترین منبع ما چه برای خود آزمون پدیتقی قسمت لثه چه حتی واسه اسکریپتلی در حقیقت همین لثه های ما هستن و حتی در امتحان مونتلی در حقیقت اینا چیزای جدا از هم نیستن. این لثه ها بهترین منابع واسه اسکریپتلی های ما هستن. دوستای خیلی زیادی به
من پیغام داده بودن، در مورد اسکریپلی هم میپرسیدن و احتمالاً یه ویدیوی در مورد اسکریپلی هم داشته باشم. منتها مهمترین مسئله اینه که این لسه ها هر چقدر خونده میشه، هم ما خیلی ساختارها و لغتی یاد میگیریم که میتونیم در اسکریپلیمون به کار ببریم، هم اینکه در حقیقت با ساختار لسه ها، لغت ها، افعال فریزال، افعال پارتیکل دار و در حقیقت قیدهایی که همیشه دارن استفاده میکنن، ما با این آشنا میشیم. هر چقدر این لسه ها رو بیشتر بزنیم، این قسمت لسه فصل و دو رو، به همون اندازه میتونیم ازش استفاده ببریم. منتها وضعیت جوری هست که اگه برگردیم لسه های خیلی عقب‌تر رو نگاه بکنیم، تا سال 2014 مدل سوالا فرق میکرده، سوالات تشریحی بوده، منتها قسمت هشتایی همیشه قابل استفاده است. یعنی من هشتایی ها رو سعی کردم خود 2013 و 2012 هم، حالا با توجه به اون تایم محدودی که داشتم، هشتایی هاشو بزنم. توصیهم واسه دوستای عزیزم هم همینه. اگه فرصت داشتین اون دوره های قبلی، مثلا از سال حتی 2010 2009 موجود هست تو فایل ها، متن لسه ها رو در حقیقت بشینیم با چت جی پی تی بخونین. من به چت جی پی تی میگفتم که جمله به جمله اینا رو واسه من ترجمه بکن، بعدش میگفتم اوتوقوکا و اصطلاحاتی که در حقیقت واسه هر جمله هست، یا اگه نکات گرامری در حقیقت خاصی داره میگفتم که اینا رو بعد از اتمام هر جمله یکی یکی به من توضیح بده. یه مقدار وقتگیر هست، شاید چند ساعت فرصت ببره که لسه ها رو به این شکل بخوایم با چت جی پی تی بررسی کنیم، ولی خیلی ارزش داره و کافیه که یه بار انجام بشه و دوره های دوم و بعدی هم حتی اگه شما فرصت داشته باشین مرور بکنین، دیگه لازم نیست با چت جی پی تی کار بشه و همون دوره اول در حقیقت بیشترین تایم رو میبره و بعدش مرورش راحت تره. حتما هم یه توصیه دارم که یه دفتر 100 برگ یا 200 برگ کنارتون داشته باشین و در حقیقت بتونین که لغت‌های جدید، ساختارهای جدید یا موارد گرامری که مثلا احساس میکنین از کتابا جداست و یا یاد نگرفتیم و تازگی داره واسهتون، با دستخط خودتون حتما بنویسین توش. یه در از من میپرسیدن که حالا املا، غلط املایی مثلا چجوری میتونیم کمترش بکنیم، یا مثلا شما غلط املا داشتین. خب البته من آرگومنتی که واسه اسکریپل نوشتم فکر کنم مثلا هولوش 380 400 کلمه اینا راحت میشد. حالا اینکه غلط املایی داره یا نه مشخصا دیگه الان من خودم نمیدونم. سعی کردم سر امتحان یکی دو بار حتما فکر کنم آیتم ها رو و غلط املایی نداشته باشه، ولی یه چیزی که به من خیلی کمک کرد در مورد کم بودن غلط‌های املایی این بود که سعی می‌کردم همه لغاتی که نمیدونم و در حقیقت واسه خودم یادداشت بکنم و حتی یک بار نوشتن خیلی از لغت‌ها باعث میشه که تو حافظتون خیلی بهتر بمونه نسبت به اینکه این لغت رو 10 بار از روی مثلا اسکرین یا در حقیقت کاغذ پرینت شده بخواین صرفا نگاش بکنیم. و وقتی معنی رو می‌نویسین در حقیقت بهترم تو ذهنتون میمونه. و اون دفتر رو همیشه سعی کنین که در حقیقت تایمایی که بیکار هستین یا حوصله ندارین مثلا لسه جدید شروع بکنین یا با چت جی پی تی در حقیقت دونه بدونه جمله رو جلو برین، اون تایمای مرده اون دفتر رو همیشه یه ورق بزنین و سعی کنین که هر از چندگاهی مطالب تو ذهنتون تکرار بشه. مسئله مهم در مورد آیتم های لسه 2 زمانبندی اونها هستش. خب اولین سوال به ستایی ها معروفه. معمولا چیزی که اینجا ما داریم میاد یه مبحثی رو باز میکنه، معمولا دو نفری هستن که میان حالا نظراتشون رو راجع به یه مسئله ابراز میکنن، متن میاد یه توضیحاتی ارائه میده بینشون، مثلا آقای ایکس میاد یه صحبتی میکنه،
در مورد این مسئله. بعد حالا ادامه میده، بعد مثلا آقای یا خانم ایگرگ میاد یه حرف دیگه ای میزنه و معمولا حالا البته شکل‌های متفاوتی داره، ولی یه همچین در حقیقت فرمتی خیلی رایج هست بین اینا. ما می‌بینیم مثلا در سطرهای انتهایی حالا این در حقیقت ایکس و ایگرگ باز میان اظهار نظری راجع به همه این مطالب میکنن و یه جنبندی رو کل مطلب میذارن. من خودم ستایی رو تو لسه دو اولین آیتمی بود که با همین شروع میکردم. خیلی مهمه که طبق تجربیاتی که خونه به دست میارین سعی کنین یه روبه این قسمت تموم بشه، یعنی هر سوال 5 دقیقه در حقیقت بیشتر معمولا طول نکشه. و این چجوری به دست میاد؟ به مرور زمان که خونه نشستین همه آیتم ها رو از 2014 تا در حقیقت موارد جدید بزنین، میبینین که بله یواش یواش دیگه میشه تو اون یه رو جمع و جورش کرد. چون بیشتر فرصت گذاشتن به بهای این میشه که اونور تو قسمت سخت ماجرا تو هول ها معمولا تایم کم بیاد. خب من این دوره یادم یکی از دوستا لینک در حقیقت توضیحات آقای کستن رو گذاشته بودن که ویدیوش در حقیقت تو گروه 7 گذاشتن اگه اشتباه نکنم، راجع به توضیحاتی که چجوری واسه قسمت اسکریفلی امتحان آماده بشیم. و اونجا کستن خودش توضیح میداد که بهتره ما اول بیایم با توجه به اینکه روند معمولاً جوری هست که این سوالها به ترتیب متن جلو میره، یعنی اون در حقیقت سطرهای اول مربوط به سوال اول هستش، بعدش سطرهای مربوط به سوال دو میاد و در نهایت سوال 3. پس ما اول طبق توصیه که خود کستن داشت ما میایم سوال اول رو فقط روی سوال رو میخونیم، روی سوال، و میایم متن رو از اول شروع میکنیم به خوندن و تو ذهنمون ترجمه کردن و جلو میریم در حقیقت تا احساس کنیم که دیگه ما جواب سوال اول رو در حقیقت درک کردیم و بعد برمیگردیم به گزینه ها. یه بار گزینه ها رو باز مرور میکنیم و اون جواب درست رو انتخاب میکنیم. چیزی که مهمه اینه که معمولا تو این آیتم اینا تمرکزشون بیشتر رو این هست که ما چقدر دایره لغاتمون و کلمات مترادف رو واسه افعال، صفتها و اسمها میشناسیم. بنابراین تو قسمت جوابا اگه احساس کردین که یک جوابی خیلی در حقیقت کلماتش عین همون مواردی تو متن در حقیقت میبینیم، معمولا این گزینه درست در حقیقت این سوال نیست. و هرچند که این گزینه اگه ببینیم حتی طولانی تر هست و به نظر بیاد که درسته، در حقیقت یه شکی تو ذهنتون داشته باشین که احتمالاً جواب یه مورد دیگه است که اینا میخوان در حقیقت تو این آیتم بیشتر سنجش بکنن که ما مترادف ها رو تا چه حد میشناسیم. یه چیزی هم که تو این ستایی هست و گاهم من خودم هم تستا رو زدنی تو خونه اشتباه میکردم این مورد پیش میاد، معمولا تو سوال آخرش میاد میگه که مثلا این X، آقا یا خانم X و آقا یا خانم Y در مورد فلان چیز هر دوتا مثلا چه نظری داشتن. خب خیلی مهمه که حتی سر جلسه من معمولا اینجور موارد رو دیدنی رو کنارش یه دایره میکشیدم که بدونم ما یه حاصل مشترکی از نظر این دوتا رو میخوایم. معمولا اون سطرهای آخر میاد بیان میکنه، X میگه مثلا مزایای فلان کار 1 و 2 و 3، یه 3 تا مورد اشاره میکنه. بعد Y هم میاد میگه آره این 1 و 2 و 3 یکی از اینا بالاخره بینشون مشترک هست و در حقیقت
با عنوان دیگر و با کلمات دیگر ایگرگ داره همون حرفای ایکس رو تو اون مورد میزنه و خیلی مهمه که ببینیم کدوم یکی از این در حقیقت صحبت‌هایی که اینا میکنن با هم اشتراک داره، چون در حقیقت گاهن آدم هول میشه و اه، اولین موردی که احساس میکنه مثلا ایکس گفته یا ایگرگ گفته سریعا مثلا به ذهنمون میاد که آره این رو مثلا من تو روی سوال دیدم. در حقیقت تک تک اون گزینه ها در پرسشنامه ما و متن هستن، منتها یکی از اینا در حقیقت نقطه اشتراک اینها. اه، حالا باز اگه فرصت بشه یه ویدیو دیگه باشه که ما بخوایم مثلا یه چند تا نمونه از اه، این آیتم ها رو بررسی بکنیم نکات بیشتری میگم، ولی چیزی که خیلی مهم بود در مورد ستایا این مسئله است. اه، بعد از ستایا من خودم هشتایا رو شروع میکردم، چون همیشه اعتقاد دارم که هولها بیشترین وقت رو میبره و همیشه دوست داشتم که خیالم از بابت این دوتا مورد راحت باشه و در نهایت اون تایم اصلی و فشار اصلی رو بذارم آخر کار و 35 دقیقه روی هولا تمرکز بکنم. بنابراین بعد از ستایا میرفتم سراغ هشتایا. اه، چیزی که تو هشتایا خیلی مهمه یک جدول یک صفحه‌ای هست از گیت ها که خانم غفاری زحمت کشیده بودن تو گروه پی دی تی گذاشته بودنش و اونجا در حقیقت گیت های تیلفویلسه، موستلینگ ها و انواع مختلف این گیت ها رو گذاشتم. معمولا 2 تا یا 3 تا از این 8 تا مربوط به دیتا میشه. حالا دوره های قبلی این دیتا بیشتر روشون تاکید میشده، ولی الانم باز همیشه یه 2 تا 3 تا سوال مربوط به اینها هست و همونطور که گفتم اون دفتر لغت که شما زحمت میکشین و خودتون لغت‌ها رو دونه به دونه مینویسین و هی مرورش میکنین، باعث میشه که بالاخره دایره واژگانتون زیاد بشه و اینجا معمولا 5-6 تا از سوالا مستقیما به این برمیگرده که شما دقیقاً تک به تک معنی این گزینه ها رو بلد باشین تا بدونین کدومش جواب صحیحه. چون در حقیقت گزینه هایی که گذاشته میشه واسه یه سوال از لحاظ نقش گرامری همشون یکسان هستش، یا 4 تا اسمه یا 4 تا قیده یا 4 تا صفته و در حقیقت اینجا گرامر یا هیچ چیز دیگه سنجیده نمیشه، صرفاً و صرفاً دایره لغات هست که میتونه جواب بده. معنی افعال رو دونستن به خصوص خیلی مهمه و یه چیزی که حالا میتونه باعث بشه و یکی از سروران عزیزم و در حقیقت استاد عزیزم به من دکتر سمواطیان گفته بودن این بود که شما میتونین واسه اینکه لغت رو بهتر یاد بگیرین و دایره لغتتون بیشتر بشه تو دفترتون سمت چپ که لغات دانمارکی رو می‌نویسیم به سمت راست فارسیش رو ما مرور کردنی، من خودم معمولا این کار رو انجام میدادم، دانمارکی رو نگاه میکردم و تو ذهنم سعی میکردم که ترجمه فارسی رو در حقیقت به ذهنم بیارم که این اشتباهه، بهتره کلمه فارسی رو شما نگاه کنید و اینور در حقیقت لغت یا لغاتی که هم معنی اون هستند رو به ذهنتون بیارین و این تو اسکریفلی هم باز خیلی به دردتون میخوره. مثلا شما اینور نوشتین افزایش دادن، در دانمارکی باید به ذهنتون بیاد افعال مثلا اتئوی یا اتفاهای، در حقیقت چند تا میتونه این هم معنی به ذهنتون بیاد و هر چقدر رو اینا بیشتر تمرکز داشته باشین و دایره لغتتون بیشتر باشه، این هشتایی ها واسه زمان کمتری میذاریم. یه کاری هم که انجام میدادم، حالا اون لغت هایی که احساس میکردم باهاش مشکل دارم و سخته، به چت جی پی تی میگفتم که برای این لغت ها
موقعی که حالا میخواست معنیشو به من توضیح بده، میگفتم یکی دو تا متضاد یا یکی دو تا مترادفش هم بنویس که این کلمات متضاد و مترادف رو معمولا کنار هم نوشتنی و کنار هم یاد گرفتنی بهتر تو ذهنتون میمونه. و یه آلترناتیوی میشه واسه شما که تو اسکریپلی هم اگه دیدیم مثلا روی سوال به یه فعلی مثلا اشاره کرده که مترادفش هم وجود داره، دیگه شما عین همون فعل رو تو متن خود اسکریپتتون تکرار نکنین. از در حقیقت کلمات مترادفش استفاده کنین که این نمره رو بالاتر میبره و اون مصحح متوجه میشه که شما در حقیقت چند تا به اصطلاح لغت در حقیقت بلد هستیم. و تو هشتایی یه موردی هم که با هم پیش می اومد و وقتی که تمرین میکردیم باش مواجه میشیم اینه که گاهن میبینی با ترجمه کردن دو تا یا سه تا گزینه یا حتی چهار تا گزینه در حقیقت به این ترجمه میخوره. اینجور موارد هی بر نگردین از عقب خوندن و اینکه فکر کنین چیزی رو از دست دادیم و واسه همین جواب رو نمیتونیم پیدا کنیم. گاهن بعد یه جمله دو جمله میبینین یه توضیحاتی داره میده که اونجا در حقیقت به جواب مورد نظر میرسیم. و در مورد قسمت پنجتایی ها در حقیقت میشه گفت زمان برترین و پرنمره ترین قسمت امتحان هستش. حالا از لحاظ تاریخچه بخوایم بگیم این قسمت از نوامبر 2022 اضافه شده. قبل اون ما یه فرمتی داشتیم که 7 تا سوال تستی بود، 2 تا متن میدادن. متن اول که همون ستایای امروزی هستش اون فرمت حفظ شده، ولی متن دوم یه متن معمولا سخت‌تری بود و 4 تا سوال تستی از اون مطرح می شده. اما نوامبر 2022 اومدن در حقیقت با الهام گرفتن از در حقیقت سوالات استودیو پرو یا مدول 6 که من گاهن سوالاتش رو بررسی می‌کردم، این از خیلی وقت پیش برای بچهای مدول 6 این تیپ سوالا می اومده و از اون موقع اینو اضافه کردن به موارد امتحانی ایدیتیره. و فلسفه این که حالا چرا این همه در حقیقت امتیاز داره، 10 نمره از نمرات امتحان رو به خودش اختصاص میده. علتش میتونه این باشه که در حقیقت تو این آیتم خیلی موارد رو اینا میتونن بهش برسن که بدونن شما تسلط دارین یا نه. اینجا هم گرامر مهم هست، خیلی از در حقیقت ضمیرها یا اسمهای بستم اینجا در حقیقت مشخص میکنه که شما تا چه حد دانش گرامری دارید، تا چه حد اینا رو میتونید این ضمیرها رو به متن ارتباط بدین. و همچنین زمان افعال گاهن به ما خیلی کمک میکنه که بین دو گزینه‌ای که احتمالاً از لحاظ مفهوم و معنا هر دوتا به یه هول بخورن، گاهن تنها وجهی که میتونیم جواب صحیح رو پیدا کنیم این در حقیقت زمان افعالمون هست. پس گرامر رو دارن سنجش میکنن. سبک نگارش دانمارکی که حالا مهمترین خصیصه‌ایه که دارن تو این آیتم بهش میپردازن که شما بدونید متن از کجا شروع میشه. معمولا با یه تعریفی میاد، بعد در حقیقت میاد یک ادعایی رو مطرح میکنه، برای این ادعا دلیل میاره و برای این دلیل با در حقیقت سمپل ها یا جملات شرطی یا موارد دیگرش میاد اردوبه میکنه و در آخر یه نتیجه گیری میتونه داشته باشه، چه از تک تک بندها و چه در حالا 3-4 سطر آخر معمولا یه جنبندی واسه کل مطلب. پس توالی اینها رو دونستن خیلی مهمه که شما بدونید از این 7 گزینه کدومش میتونه کجا باشه. مثلا شما اگه دیدید متنی شروع شده 2-3 جمله بیشتر نگذشته
این ور مثلا میبینید for example داره یا یک جمله شرطی مثلا با with شروع شده، چیزایی که معمولا تو اردوگاه هستن. خب مشخصه به این هول اول اینها نمیخوره و در حقیقت خیلی سریع میتونی اونو خط بزنیم و بدونی که اون مربوط به هول اول نیست به عنوان مثال. و پس هم گرامر، هم سبک نگارش دانمارکی، هم اینکه دایره لغت‌ها و قدرت در حقیقت فهم مطلب شما اینجا دیگه کاملا مشخص میشه. باید این توانایی رو داشته باشین که این متن رو در حقیقت حالا نگیم دقیقاً کلمه به کلمه، ولی وقتی که نگاه میکنین در حقیقت باید 80% حداقل این لغت‌ها و در حقیقت کلمات 80-90% واسه شما آشنا باشه و بدونینش و درکش بکنین که بتونین در ذهنتون یه ترجمه ساختارمند داشته باشین تا این ور بدونین که کدوم گزینه رو باید تو اون قسمت متن بیارین. بنابراین اینجا یه نمره خیلی بالایی رو واسش در نظر گرفتم. منتها کاری که من خودم انجام میدادم این بود که 5 تایی ها رو میام از ابتدا تا در حقیقت اون قسمتی که جمله در حقیقت جمله اول بعد از هول اول تا اونجا من میخونم. حالا گاهن خیلی موارد کمی لازم میشه شما جمله دوم بعد هول رو هم نگاه بکنین. اون موقعی که جمله اول خیلی کوتاه هست یا معنا و مفهوم خیلی مشخصی نداره، ولی 90% موارد با همون تک جمله بعد هول اول در حقیقت تا همونجا استاپ بکنین. بعد برین سراغ گزینه ها رو تو ذهنتون یه ترجمه داشته باشین. زیر در حقیقت اون ضمیرها، زمان فعل، بعضی از قیدهای مهم، قیدهای موصفین، کیلفویلسه، اینها رو خط بکشین تا بدونین در حقیقت کدومش به این هول در حقیقت میخوره. بعد که از لحاظ مفهومی شما گزینه درست رو انتخاب کردین، حتما نسبت به زمان افعال در جمله قبل از هول و جمله بعد از هول دقت داشته باشین و اون گزینه‌ای که انتخاب کردین ببینین که زمانش با اینها هم به حقیقت همخوانی داشته باشه. اینجوری خیالتون راحت‌تر میشه که گزینه درست رو انتخاب کردین. یعنی اول از لحاظ مفهوم انتخاب میکنین، بعد از طریق در حقیقت موارد گرامری. خیلی از دوره ها، البته دوره نوامبر 2025 یه ذره قضیهش فرق میکرد، حالا اونو توضیح میدم در حقیقت چرا فرق میکنه. حیف که حالا سوالات نوامبر 2025 لسه سرعتی و اسکریپت در اومد، ولی قسمت لسه 2 که شاید مهمترین قسمت ماجراست فعلا سوالاش در نیومده. ولی دوره های گذشته رو نگاه بکنین، این وسط بین پاراگراف ها میاد یه در حقیقت مطالبی گاهن گذاشته میشه که واقعیتش من طبق تجربه‌ای که چند تا از دوستان عزیزی که دوره‌های قبل، دوره حتی قبل از ما، من وایساشون رو تو گروه 7 گوش میدادم، این بحث رو میکردن که میگفتن شما جمله اول و جمله بعد هول رو اگه خوب کامل متوجه بشین، و کاری که من میکردم این بود که اصلا خیلی موقعات ترجمه اینا رو کاملا اونجا تو صفحه می نوشتم واسه خودم که کاملا بدونم این موضوع این جملات چی هستش. با همین دوتا جمله میگفتن که و واقعا جواب میده، میشه در حقیقت فهمید که اون قسمتی که بین اینها لازم است بیاد چیه. وقتی شما جمله قبل و جمله بعد رو میخونین باید تو ذهنتون یه انتظاری داشته باشین که الان انتظار دارم اون در حقیقت ربط دهنده اینها، اون واصل اینها در حقیقت چی باشه. نمیشه جواب رو دست آورد. خیلی موقع این متن‌ها رو خیلی طولانی میدن و واقعا اگه بخواید با حوصله اینا رو ترجمه بکنین، یکی یکی این گزینه ها رو واسه هول بذارین، آخرش هم خب حتما آدم باید یه سری 2 سری حتی مرور داشته باشه. فکر کنم حتی شاید اون 30 دقیقه هم واقعیتش کفاف نده.
و کل وقت امتحان باید گذاشته بشه. پس حالا مدلی که من طبق تجربه به دست آوردم، تجربیات در حقیقت دوستان عزیزمون تو گروه 7 این بود و میشد با 2 جمله، من حالا همیشه اینجوری استفاده میکردم، 2 جمله قبل از فول، چون معمولا اون موارد قبل از فول به نظرم مهمتر هستش، و 1 جمله بعد از فول ما میتونیم در حقیقت مشخص بکنیم که اون هول ما کدوم یکی از این گزینه ها باید باشه. من سرتونم درد آوردم، فقط میخوام اینو قسمت هول رو ما در حقیقت بتونیم اگه یه مثال فقط بزنم، اگه فرصت باشه در آینده حتما ویدیو میذارم و بیشتر توضیح میدم. خب همین می 2023 که من باز کردم، همین هول اولش رو جلو بریم. جاب och handikapp. De manglar arbetskraft i Danmark och det är brug för alla händer och hår, sådan lyder de ofte fra politikere og økonomer. Men det er ikke lige let for alle at få et arbejde, eller ikke selvom de både har en god uddannelse og har lyst til at gå i gang med en karriere. Det drejer sig blandt andet om mennesker, der har et handicap. این تا قبل از فول در حقیقت میاد تا اینجا چی میگه؟ میگه که نیروی کار در دانمارک کمه و ما به همه دست‌ها و همه سرها نیاز داریم و این چنین در حقیقت برمیاد و به نظر میرسه از دید سیاستمداران و اقتصاددانها. منتها برای همه آسون نیست که در حقیقت کار به دست بیارن و همینطور آسان نیست حتی برای در حقیقت اونهایی که هم تحصیلات خوب دارن و هم علاقه به شروع کردن مسیر شغلی، و این در حقیقت مربوط میشه من جمله بین افرادی که دارای هندیکپ یا معلولیت هستن. خب پول اول بس یه تعریف کلی در حقیقت آورده، گفته دانمارک کمبود نیروی کار، پیدا کردن شغل و مسیر شغلی سخته و این صادق یا مربوط میشه از جمله برای افرادی که هندیکپ. جمله بعدی Hvis man har et handicap, kan de derfor blive svært at passe et arbejde, men det er bestemt ikke sikkert. میگه که اگه یه نفر هندیکپ داشته باشه و معلولیت داشته باشه، در حقیقت از عهده برآمدن یک کار بنابراین میتونه سخت بشه، هرچند که قطعا نمیشه گفت که اینطوریه و قطعا اینطوری نیست. خب ما داریم مشاهده میکنیم که یک مبحثی به اسم معلولیت رو داره میخواد شروع کنه و بولدش بکنه و پول اولمون هست. در حقیقت ما انتظار داریم که اینجا در چند سطر اول بیشتر حول و حوش ماجرا روی تعریف ها و ادعاها باشه و تو این قسمت از ماجرا که در حقیقت وارد مثال ها یا قسمت های اصلی یا دلایل اصلا ذکری همچین ادعایی نشده، ما نمیتونیم انتظار داشته باشیم که گزینه هایی که دلیل میارن یا گزینه هایی که در حقیقت میاد یه مثال یا اردوگاهی انجام میده یا نتیجه گیری در حقیقت میشه یا نکات آماری فعلا جاش نیست. بعد که اینجا رسیدیم ما کاری که میکنیم میایم گزینه ها رو یه بار در حقیقت مرور میکنیم. خب منظره بزرگتر بکنم. گزینه A میگه که nun er faktisk slet ikke en del af de
Solen vil de nok altid være. Andre har måske fået et job, men den virksomhed, de arbejder for, bliver til en vis grad kompenseret kommunen. Kompenseret i kommunen. خب در حقیقت این رو که نگاه میکنیم متوجه میشیم که فعلا زوده برای مطرح کردن هم چیزی و ارتباطی در حقیقت به جملات قبل و بعد حول ما نداره. مثلا میگه که بقیه شاید مثلا کاری پیدا کرده باشن و اون شرکتی که اینا براش کار میکنن تا حدی جبران مالی میشه توسط کمون. خب میبینیم ارتباطی نداره. در گزینه دوم با for example شروع کرده، در حقیقت داره اردوبه میکنه، یه مثالی میاره و خب باز متوجه میشیم که در حقیقت جای این اینجا نمیتونه باشه. گزینه C میگه de kan være svært at definere præcist, hvad de vil sige, men i ordbogen står de, at de er en permanent fysisk eller psykisk bevægelse, der begrænser ens muligheder i hverdagen. خب در حقیقت اینجا اومده تعریف معلولیت رو میگه. میگه سخته که به طور دقیق این در حقیقت تعریف بشه، اما در کتاب دیکشنری اینجوری اومده که یک در حقیقت ضعف فیزیکی یا روحی دائمی هست که امکانات و اختیارات آدم رو در زندگی روزمرهش محدود میکنه. پس میبینیم که بله یک تعریفی آورده در حقیقت جمله قبل از حول آخرین کلمه اومده هندیکپ رو گفته. حالا میاد میگه که اصلا تعریف هندیکپ یا معلولیت چیه و بعدش میاد یک حالا ادعایی رو مطرح میکنه که بلافاصله با در حقیقت یک جمله معترضه، حالا میگه قطعا همینطور نیست و حالا بعدش توضیحات در حقیقت اضافه رو میده. پس ما میبینیم که گزینه C میتونه جواب ما باشه و معمولا حالا به تجربه این سالهای مختلف رو که نگاه میکنیم معمولا حول اول گزینه‌های A و B فکر کنم تا اونجایی که یادمه جواب هیچ موقع نبودن و حالا اینم میتونه یه ذره کمک کننده باشه. معمولا A و B جواب گزینه‌های در حول اول ما حالا هیچ موقع نبود. اما خب مهمترین چیز همینه که بر حسب معنا و مفهوم جلو بریم و احتمال داره یک موقعی بیا گزینه آ رو هم برای حول اول در نظر بگیریم. و در حقیقت من دیگه نمیخوام همین ویدیو خیلی بیشتر بشه، بقیه گزینه ها رو هم که ما نگاه میکنیم دیگه در حقیقت دلالت بر آمدنش اینجا نداره. حالا در ادامه اگه فرصت بشه یه ویدیوهایی بذاریم که راجع به تک تک آیتم رو صحبت کنیم و تک تک حروف‌ها حالا بررسی بشه. در حقیقت میتونم که اونجا همه اینها رو بررسی بکنیم و مطمئنم که تو لثه‌خوانی ها هم این کار انجام خواهد شد. خب این هم یه توضیحاتی هست در مورد پنجتایی ها بود. بعد اینکه یه بار اون 5 تا پول رو سر جاشون قرار دادیم، مهم هست که باز این 2 تا جمله قبل و یک جمله بعد پول‌ها رو به همراه اون گزینه‌هایی که انتخاب کردیم یک بار، 2 بار، 3 بار هر چقدر که فرصت داشته باشیم باز یه مروری بکنیم ببینیم پیوستگی و انسجامشون به چه صورتیه و مطمئن بشیم. یه موردی هم که هست تو بعضی سال‌ها سخت‌ترین مورد پیدا کردن، البته حالا می 2023 اینجوری نبود، ولی تو بعضی از سالا سخت‌ترین مورد پیدا کردن جواب درست حول 1 هست و در این جور موارد من توصیه‌م اینه که خیلی یهو مثلا ببینین که
10 دقیقه رو وقت گذاشتیم، حالا حتی هول یک رو مثلا هی دارین دنبالش میگردین که کدوم گزینه رو بذارین. شما روند رو ادامه بدین، برین هول دوم، 2 تا جمله قبل هول، 1 جمله بعد هول، اون رو بخونید و میبینین که بله، گزینه مربوط به هول 2 شاید خیلی راحت بتونه پیدا بشه و این به شما کمک میکنه تا دوباره برگردیم و هول 1 رو سریعتر بتونین جوابش رو انتخاب بکنین، چون این ور دیگه بعضی گزینه ها حذف میشه و در حقیقت خیلی مهمه که زمان رو جوری تقسیم بکنین که معمولا طی 15 تا 18 دقیقه بتونین یه بار این سوالات رو زده باشین. نوامبر 2025 یه تفاوتی که داشت آزمون ما، این قسمت هول در حقیقت متنش کم شده بود و من وقتی خودم سر امتحان اینو دیدم و در حقیقت اینکه لست سرعتی تا حدودی آسون اومده بود، هشتایی و ستایی هم خب همون استاندارد سابق گذاشتن، نمیشه گفت خیلی سخت‌تر بود، نمیشه گفت خیلی آسون‌تر. در حقیقت این توقع تو خودم ایجاد شد که احتمالاً اون فوکوس و سختی امتحان روی هول‌ها بوده باشه و واقعا شاید تنها آزمونی بود که من برای اینکه جوابا رو بتونم بزنم دیگه این قانون 2 جمله قبل و 1 جمله بعد در حقیقت حس کردم شاید نمیشه. حالا شاید هم جو امتحان و استرس خود جلسه امتحان بوده. میتونم بگم تنها موردی بود این آزمون خودمون که من متن رو به صورت کامل در حقیقت خوندم و گزینه ها رو انتخاب کردم و البته 3 بار پاکشون کردم تا به گزینه درست برسم و البته خوشبختانه بعد جلسه که جواب‌ها در اومد دیدم که هر 5 تا درست هست، ولی میخوام اینو بهتون بگم که گاهن که متن رو جلوتر میرید، هول دوم، هول سوم میبینیم بله یه گزینه ها در حقیقت اینجا صحیح‌تر به نظر میرسه و میخوره به اینجا و احتمال داره ببینیم بله هول اول رو شما اصلا اشتباه زدیم. بنابراین هیچ موقع این ذهنیت رو نداشته باشین که وقتی یک گزینه رو انتخاب میکنیم دیگه 100% این درست هست و وقتی هول بعدی میرین تمام گزینه ها رو باز یه بار فکر بکنین، شاید اون گزینه ای که برای شما هول قبلی در حقیقت استفاده کردین اون اشتباه باشه. دیگه مورد خاصی نمیمونه و خیلی تشکر میکنم از همه دوستان عزیز و امیدوارم که سرتون رو بد نیاورده باشم. یه نکات خیلی کلی بود از اون چیزی که حالا حس کردم در لسه ها میتونه کمک کننده باشه. انشالله اگه فرصتی باشه و بتونم این ویدیوها رو ادامه بدم سعی میکنم که راجع به تک تک آیتم ها و سالهای مختلف اینجا در حقیقت سالاشو بررسی بکنیم و کمکی بشه که در حقیقت همه دوستان بتونن این صد رو بگذرونن و آخر سر اینو بگم که هیچ موقع ناامید نشین. در حقیقت امتحان بالاخره همیشه سختی داره، منتها واقعا تلاش میطلبه، باید فرصت زیادی گذاشته بشه، به خصوص اون یه ماه و نیم آخر خیلی مهم هستش و اینکه هیچ موقع ناامید نشین. گاهن تو گروه بعضی مطالب ناامید کننده گذاشته میشه، به خصوص اونایی که جدیدن دارن این امتحان رو شروع میکنن. میخوام بگم که واقعیت اینجوری نیست، با خوندن میشه نتیجه گرفت و چیز خیلی خیلی پیچیده این نیست و واقعیتش خود دانمارکی هم در حقیقت
سیستمشون و حالا تا جایی که شناختم شخصیتشون جوری نیست که خیلی بخوان در حقیقت شخصیت اذیت کننده ای داشته باشن. منتها بله به خیلی قسمت ها مثلا میشه انتقاد کرد که مثلا چرا تایم سوالا مثلا به این شکله، یا بعضی سالها واقعا شبیه اون حله های کنکوری که ما زمان کنکور داشتیم که همچین کارایی میکنن، ولی بالاخره خب یک آزمونیه و هر سال تعداد مشخصی بالاخره میتونن اینو پاس بشن، و این به مفهوم این نیست که ما بیایم کلا آزمون رو زیر سوال ببریم. نه، بالاخره هر سال یه تعدادی این رو نمرش رو گرفتن و سعی کنیم از این حاشیه‌ها به دور باشیم و تمرکزمون رو ببریم به سمت اینکه فقط روی هدفمون در حقیقت تمرکز کنیم و به جلو بریم و ناامید نشیم. خیلی ممنون. خدا نگهدار.